دختر پسرای زرنگ و باهوشم، سلام. امروز یه درس تازه داری. درس 14. صدای موج. آیا تاکنون دریا را دیده ای؟ دریا بسیار زیبا و تماشایی است. آسمان صاف و آبی دریا خیلی دیدنی است. صدف‌های سفید در کنار دریا اینجا و آنجا پراکنده است. صدای موج دریا به گوش می رسد. پرندگان دریا ماهی‌های ریز و درشت را شکار می کنند. جانورانی مانند نهنگ، کوسه، اره ماهی و هشت‌پا مخصوص دریا هستند.